کیستی؟ ایست، تو باید جواب بدهی. زنده باش شاه دانمارک، کلادیوس بزرگ. برناردویی؟ خودمم. درست سر وقت آمدی، ساعت 12. خب آن چیز امشب هم ظاهر شد؟ نه، هنوز حتی موشی هم نجنبیده. گفتم که این فقط زاده وهم توست. تاریکی تناب را چون مار جلوه می‌دهد. از این روز که به تو اصرار کردم تا امشب را با من به نگهبانی بگذرانی، تا اگر باز همان شبح ظاهر شد نزد شاهپور حملت که به راز اخگر سبزآگاه هست رفته و از او بخواهی تا اینجا بیاید و با رو حرف بزند. حرفت را ببر، ببین آنجاست. با حملت بزرگ مو نمیزند، پوشیده از اخگر سبز است. تو دلاورتری، با او سخن بگو. چیستی تو که شب را قصد کرده؟ پیکر برازنده و دلاورانی را که در گذشته از آن شاهنشاه دانمارک بود بر خود پوشانده ای. به اذن خدا سخن بگو. آزرده شد، ببین دارد دور می شود. بایست، حرف بزن. حالا چطور؟ همچنان معتقدی زاده وهم است؟ به خدا سوگند اگر اخگرش چشم خودم را سوز نینداخته بود ممکن نبود باور کنم. آیا شبیه حملت بزرگ نیست؟ همانقدر که تو به خودت شبیه هستی، در همان خفتان که در جنگ با نروژ متجاوز ببرداشت، همان گونه ابرو در هم کشیده بود. غریب است. این روح فردا شب بازواره در همین ساعت شب ظاهر شده و با گام‌های سنگین و شاهانه خود از مقابل برج پاسبانی خواهد گذشت. نمیدانم مقصودش از این کار چیست. حتما نشانه اتفاق مصیبت باری است. حضور این روح خاطرم را مشوش می کند. سکوت، روح برگشته، دیگر نمیترسم. حتی اگر جانم هم به خطر بیفتد راه بر او خواهم بست. بگو چه باید کرد که از این عذاب رها شوی؟ برناردو، راهش را ببند. با سرنزه تاقبت بزنم. نه، ایستاد بزن. رفت. چنین رفتاری با آن پیکر شاهوار خطا بود، زیرا جنس او از اخگر سبز است و نمیتوان گیرش انداخت. ضربه های بی نتیجه باعث تمسخر خودمان میشود. میخواست چیزی بگوید که خروس سحر خواندن آغاز کرد. از سایه نزد شاهپور حملت که زبان مردگان میداند بروی. پدرش پیش از بزم بلوغ راز اخگر سبز را به وی آموخته. باد سختی می‌وزد. چه هنگام است؟ چیزی به نیمه شب نمانده حملت. پس ساعتی که روح به راه می‌افتد نزدیک است. سرورم چه بود؟ شاه امشب را به میگساری می‌گذراند و به هر جام شراب که فرو می‌دهد طبل و شیپور به شکرانه سروریش چنین بانگ برمی‌دارند. سرورم هموست که میآید. به شما اشاره می کند که با وی بروید. گویی تنها شمایی که باید چیزی آگهیتان دهد، ولی خیالی است باطل. خطر از تاج بر سرتان نزدیکتر است. چه جایی باک است؟ به دنبال او می‌روم وگرنه سخن نخواهد گفت. دورتر از این نخواهم آمد. سخن بگو.
فقط یه تشکر خیلی کوتاه بکنم از این بازیگرایی که اومدن سر یه کاری که مطمئن بودن اصلا دیده نمیشه.